دوستان عزیزم سلام. بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی. امروز میخوام درباره یکی از مهمترین ویتامین های مورد نیاز بدن صحبت کنم. ویتامین دی که هم کمبودش برای بدن مضره و هم مقدار بیش از حد نرمالش و در این حال مقدار مورد نیازش اگر به اندازه کافی تامین بشه و مخصوصا اگر همراه با منیزیم مصرف بشه اثرش دوچندان خواهد شد و جلوی خیلی از بیماری ها رو میگیره. توصیه می‌کنم افرادی که به پوست و شادابی چهرهشون بیشتر اهمیت میدن و همچنین مواظب آرامش اعصاب و خلق و خوششون هستن این ویدیو رو تا پایان تماشا کنن. ویتامین دی یکی از ویتامین‌های محلول در چربی هستش که باید همراه با غذاهای نسبتاً چرب مصرف بشه تا جذب خوبی داشته باشه. ویتامین دی انواع مختلفی داره، شامل ویتامین D2 و D3 که برای عملکردهای بیولوژیکی بدن انسان مهم هستند. ویتامین دی بیشتر در حضور نور خورشید در پوست سنتز میشه، در حالی که انواع دیگه ویتامین دی یعنی D2 و D3 از انواع مواد غذایی و گیاهی گرفته میشن. یک نکته مهم هم درباره ویتامین دی همین ابتدای موضوع عرض کنم خدمتتون، اینکه تامین ویتامین دی در بدن یک موضوعی هست، اما فعالسازی اون در بدن هم یک موضوع جداگانه هستش. برای فعالسازی ویتامین دی در بدن حتما باید ویتامین های کا، منیزیم و روی هم استفاده بشه به اندازه کافی به بدن برسه. نمک های ارگانیک مثل نمک آبی، نمک صورتی سرشار از روی و منیزیم هستند و حتما در رژیم های غذاییتون ازشون استفاده کنید تا کمک کنه به فعال شدن ویتامین دی در بدنتون. برسیم به نقش ویتامین دی در بدن. اولین نقشش کمک به جذب کلسیم از روده هستش. کلسیم میاد به استخوان‌ها میچسبه و باعث استحکام و سلامت استخوان‌ها میشه. علل خصوص در افراد بالای 45 سال لازم هست به ویتامین دی توجه خاصی داشته باشن. همچنین خانم‌ها در سنین یائسگی، چون با کاهش هورمون استروژن احتمال استئوپروز یا پوکی استخوان افزایش پیدا میکنه، نیاز بدن به ویتامین دی هم زیاد است و باید از طریق مواد غذایی سالم و مکمل‌ها تامین بشه که دچار مشکلات استخوانی نشن. نقش دوم ویتامین دی چیه؟ کمک به تقویت سیستم ایمنی بدن. اگه دقت کرده باشید افرادی که سیستم ایمنی بدنشون ضعیفه بیشتر دچار عفونت، سرماخوردگی یا آنفولانزا میشن و باید از ویتامین دی بیشتری استفاده کنن. از طرفی نقش ویتامین دی در مبارزه با سرطان هم به اثبات رسیده. ما در ویدئوی مربوط به سرطان به طور مفصل به این مبحث پرداختیم. دعوتتون میکنم حتما این ویدئو رو تماشا بکنید. از اونجایی که ویتامین دی تنها ویتامینی هستش که نقش هورمونی داره، میتونه با کاهش رشد سلول‌های سرطانی، تحریک مرگ سلولی، کاهش تشکیل عروق خونی تومورهای سرطانی و همچنین کاهش پیشرفت و متاستاز تومور باعث جلوگیری از ابتلا و پیشروی سرطان بشه. همچنین توانایی خاصی هم در ترمیم ایرادات ژنتیکی معیوب بدن داره و مانع جشن‌های ژنتیکی و سرطان میشه. ویتامین دی همچنین با همکاری هورمون پاراتیروئیدی با جذب کلسیم و استحکام استخوان‌ها نقش داره. تحقیقات نشون داده بیمارانی که به کمکاری تیروئید یا هاشیموتو مبتلا هستن کاهش قابل توجهی در ویتامین دی شون هست. در افراد مسن هم نقش بالعکس داره، یعنی کمبود ویتامین دی باعث پرکاری تیروئید یا بیماری گریوز در این افراد میشه. ویتامین دی یکی از ویتامین‌هایی هستش که هم در آقایان و هم در خانم‌ها برای تنظیم سطح هورمون‌های جنسی لازم و ضروریه. طی آزمایشاتی که در تعدادی از آقایون انجام شده، کاهش سطح ویتامین دی با کاهش سطح هورمون تستوسترون نقش مستقیم داره و حتما باید در رژیم غذاییشون به ویتامین دی توجه کنن و یا مکمل ویتامین رو استفاده کنن. ویتامین دی در آقایان باعث متابولیزه کردن آنزیم‌های موجود در بیضه‌ها شده و با بلوغ اسپرم‌ها مرتبط هستش. در خانم‌ها هم کاهش سطح ویتامین دی روی سطوح هورمون‌های استروژن و پروژسترون تاثیر می‌گذاره و نظم قاعدگی، یائسگی، باروری و بارداری رو تحت تاثیر قرار میده. تولید مثل رو به خطر میندازه و رشد نوزاد رو مختل میکنه. حتی در دوره بارداری اگر سطح ویتامین دی خیلی کم بشه، عوارضی مثل دیابت بارداری رخ میده. نقش دیگه ویتامین دی در بهبود خواب هست. افرادی که مشکلات خواب دارن، کم خوابی یا بدخوابی دارن، به سطح ویتامین دی شون دقت کافی داشته باشن.
و با تأمین کافی این ویتامین میتونن به افزایش کیفیت خوابشون کمک کنن. نقش بعدی ویتامین دی این هستش که اگر کم باشه در بدن باعث ریزش مو میشه. برای رشد مو و تقویت فولیکول‌های مو هم ضروری هست که چون باعث افزایش جذب ویتامین‌ها و الکترولیت‌های مورد نیاز مو میشه. این نقش دیگه ویتامین دی در حفظ تعادل فشار خون هست. شما میتونید با دریافت کافی مقدار ویتامین دی فشار خونتون رو در حد تعادل نگه دارید. نقش دیگه ویتامین دی که اگر کم باشه عارضه‌اش رو میبینیم مشکلات گوارشی هستش. مواد به سختی از رود عبور میکنن و یبوست به وجود میاد. دوستان عزیزم اگر تا اینجای ویدیو براتون مطلب آموزنده‌ای داشته لطفاً لایک و سابسکرایب کنید تا به ادامه مطلب بپردازیم. نقش بعدی ویتامین دی این هست که این ویتامین با تاثیر بر تولید انتقال دهنده عصبی به ویژه سروتونین نقش مهمی در بهبود خلق و خو و کاهش اضطراب و استرس و اختلالات فصلی یا SAD داره. پس برای آرامش اعصاب هم بسیار ضروری هستش که استفاده بشه. نقش بعدی ویتامین دی اینه که اگر در بدن خیلی کم بشه تعریق شبانه در ناحیه سر و گردن رخ میده. اگر جز این افراد هستید به سطح ویتامین دی تون توجه کنید. و مورد بعدی اینکه افراد دیابتی برای ترمیم زخماشون نیاز به ویتامین دی دارن. در صورتی که سطح ویتامینشون کم باشه و قند خونشون بیشتر بشه زخماشون خیلی دیرتر التیام پیدا میکنه. نقش دیگه ویتامین دی تنظیم متابولیسم. افرادی که کاهش ویتامین دی دارن معمولا چاق هستن، مخصوصا چاقی ناحیه شکم رو دارن و چربی بیشتر در این ناحیه جمع شده و از اینکه با انواع روش‌های لاغری رو شکمشون تاثیر نمیذاره شاکی هستن. این افراد توصیه میکنم حتما روی ویتامین دیشون تمرکز کنن و اون رو تمرین کنن. با فعالیت‌های ورزشی هم باعث بهبود لاغریشون خواهند بود. اما یک مورد هم درباره افزایش بی‌رویه سطح ویتامین دی در بدن که باعث بروز هایپرکلسمی میشه. اون هم باعث ایجاد کبد چرب و سنگ کلیه میشه چون کلسیم اضافی در کلیه ها رسوب میکنه. پس به سطح ویتامین دی بدنتون حتما توجه ویژه‌ای داشته باشید. اما از دو مورد تحقیقات خیلی جالب درباره ویتامین دی انجام شده که نشون میده کاهش سطح ویتامین دی با افزایش نرخ بیماری اوتیسم در تمام دنیا ارتباط داره، به طوری که با کم شدن سطح ویتامین دی مخصوصا در نوزادان پسر خطر 3 برابری ابتلا به بیماری اوتیسم وجود داره. و مورد آخر این که کاهش سطح ویتامین دی با بروز بیماری MS هم مرتبط است، چون پروتئینی که توسط ویتامین دی در بدن فعال میشه میتونه در ترمیم آسیب‌های عصبی و درمان بیماری MS مؤثر باشه. همراهان عزیزم متشکرم از حضورتون. لطفاً با لایک و سابسکرایب ما رو حمایت کنید و به دوستانتون معرفی کنید. مواظب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.